توی این ویدیو قراره بهتون زیرساز آفرو رو آموزش بدم. این زیرساز آفرو 3 تا ویژگی خیلی مهم داره. یک اینکه کاملا تخصصیه، 2 اینکه بدون کوچکترین آسیب به کف سر مشتری یا موهای مشتری زده میشه و 3 اینکه سرعت این زیرساز فوق‌العاده بالاست. پس اگر تو هم دوست داری این زیرساز آفرو رو یاد بگیری، تا انتهای این ویدیو همراه من باش. همونطوری که بهتون گفتم این زیرسازی که میخوام بهتون آموزش بدم این 3 تا ویژگی خیلی مهم رو داره. دلیل این که میگم تخصصیه این که متناسب با قد و حجم موهای مشتری این زیرساز انجام شده. حالا اگر دوست داری ببینی که متناسب با قد و حجم موهای مشتری چه نوع زیرسازی رو باید براش انجام بدی، حتما ویدیوی قبلیمون رو ببین. لینکش رو هم برات تو دیسکریپشن میذارم. بعد از این ویدیو حتما اون ویدیو رو هم ببین. اما نکته دومش گفتم بدون آسیب به کف سر مشتری یا موهای مشتری زده میشه. یعنی ما از دوختن و دوخت و دوز و قلاب‌های زیادی که کف سر مشتری زده میشه اجتناب کردیم و فقط با یک تک شاخه قلاب این زیرساز رو جمع کردیم و بقیه موها رو فقط با بافت جمع کردیم که این نقطه قوت و مزیت این زیرسازه. اما نکته سوم گفتم با سرعت بالا زده میشه. با توجه به اینکه کل موهای مشتری جمع شده نسبت به روش‌های دیگه سرعت این زیرساز فوق‌العاده بالاست، چون ما از کارهای اضافی اجتناب کردیم و همون ابتدا شروع کردیم به جمع کردن موهای مشتری که این کار سرعتمون رو خیلی بالا برده. حالا اگر تو هم دوست داری که این روش زیرساز رو یاد بگیری، حتما تا انتهای این ویدیو رو از دست نده. خب مراحل زدن زیرساز به چه صورته؟ ببینید دخترا، شما توی اولین مرحله به زمانی که مشتری میاد زیر دستتون، فرق وسط مشتری رو باز می‌کنید تا کجا؟ تا برجسته ترین قسمت سر. حالا ما میایم از این برجسته ترین قسمت سر باید یک خط دقت کنید به پشت گوش جدا کنیم. اینجا خیلی مهمه. نگاه کنید خط منو، حدود 1 سانت تا 2 سانت من از گوش فاصله میگیرم. یعنی نمیام روی گوش خطمو جدا کنم یا بچسبونم به این قسمت پشت گوش. یک مقدار فاصله میگیرم و یک خط صاف من تا پشت گوش جدا میکنم. دوباره طرف مقابل رو به همین شکل از همین راستا با همون فاصله‌ای که اونجا از گوش ایجاد کردم باید جدا کنم. ببینید یک مقدار فاصله ایجاد میکنم از گوش و یک خط دیگه صاف جدا میکنم. حالا من فعلا به موهای پشت سر کاری ندارم. پس موهای پشت سر رو کش میبندم، نگه میدارم که خیلی توی دستم نیاد، کارم راحت تر باشه، بتونم قسمت جلوی زیرساز رو انجام بدم و بعد میام سراغ پشت سر. خب ببینید من میخوام زیرساز رو روی این قسمت سر انجام بدم. این سمت سر رو دیگه ویدیو نمیگیرم که فیلممون خیلی طولانی و کسل کننده نشه. شما هر کاری که روی این سمت سر انجام دادید به طور کاملا قرینه باید اون سمت هم انجام بدین و بعد با هم میریم سراغ پشت سر و مراحل پشت سر. اما تعداد تقسیمات این قسمت سر، ببینید دخترها، شما بین 6 تا 8 تا تقسیم بندی بهتره که جلوی سرتون رو انجام بدین. نیایید کل جلوی سر رو مثلا 4 تا 5 تا تقسیم بزنید. هر چقدر این تقسیم‌ها ریزتر و ظریف‌تر باشه و تعدادش بیشتر باشه، کارتون حرفه‌ای تره. حالا چرا میگم بین 6 تا 8 تا؟ این بابت چه مسئله‌ای تغییر میکنه؟ ببینید بستگی به حجم موهای مشتری داره. وقتی موهای مشتری شما کم پشته، دیگه شما نمیتونید بیاید 4 تا دونه تار مشتری رو بردارید یه لاینش کنید ببافید. در اون صورت وقتی روش نصب انجام بدید، فشار وارد میشه به اون قسمت از موهای مشتری، چون خیلی کم پشت برش داشتید. پس مجبورید یک مقدار حجم موهاتون رو، یعنی پهنای تقسیماتتون رو بیشتر کنید که حجم موی بیشتری رو توی هر تقسیم بندی داشته باشید که بعد از نصب هم به کف سر مشتری فشار نیاد. اما وقتی مشتری شما خیلی موهای پری داره، پس شما به تبع میاید این تقسیمات رو بیشتر میکنید. این اولین نکته. دومین نکته قسمت نزدیک به فرق سر و بالای سره. ببینید تو این قسمت فرق سر شما تعداد بافتایی که میزنید رو به هم نزدیکتر بزنید نسبت به این قسمت. یعنی اینجاهای سر رو شما میتونید یه مقدار فاصله هم ایجاد کنید. اما این دو ستای بالای سر رو بهتره که فاصله‌تون خیلی کم باشه. چرا؟ چون توی این قسمت شما چند لایه موهای آفرو دارید که هی ریخته میشه و قطعاً اون فاصله بین بافتا کاور میشه. ولی اینجا چون دیگه توی ردیف اول و دومه و موها خیلی کمه، شما باید انقدر این بافتا رو نزدیک به هم بزنید که فاصله خیلی کم باشه و با همون یک ردیف اول به راحتی اون فاصله کاور بشه و خیلی خودش رو نشون نده. ببینید ردیفی که من جدا میکنم برای لاین اول خیلی ظریف جدا میکنم. اصلاً پهنای این قسمت رو خیلی زیاد
نمیگیرم تا اون لاینی که میخوام ظریف ایجاد شه کاملا ظریف باشه. ببینید من قبل از این یه ویدیو دارم که به طور کامل تمام جزئیات و تکنیک‌های ریز و سوالاتی که ممکنه براتون از زیرساز بافت آفرو پیش اومده باشه توی اون ویدیو توضیح دادم. پس حتما بعد از اینکه این ویدیو رو دیدین به اون ویدیو هم سر بزنید و مطمئن باشید که جواب خیلی از سوالاتتون توی اون ویدیو هست. اگر همچنان بعد از دیدن اون ویدیو سوالی دارید که من پاسخش رو ندادم حتما برام کامنت بذارید. خب ببینید من برای زدن این بافت میخوام از این تکنیک دست گرفتن استفاده کنم. این تکنیک رو من قبلا توی زیرساز بافت دندون مشی بهتون آموزش دادم. اگر نمیدونید چجوری باید این تکنیک رو انجام بدین به طور کامل و 0 تا 100 توی ویدیوی زیرساز بافت دندون مشی آموزشش رو بهتون دادم. حتما اون ویدیو رو ببینید و این تکنیک رو یاد بگیرید. برای زمانهایی که نمیخواید خیلی بافتتون شلشه از کف سر فاصله بگیره و میخواید کاملا محکم بافت بزنید. خب ببینید من شروع کنم به زدن بافت کف سری. وقتی من انگشت اشارم رو میذارم کمک میکنم که بافتم بلند نشه و بخوابه کف سر. حالا انتهای بافت رو چی کار کنم؟ از همون تکنیک کمک میگیرم و بافتم رو تا چند تا گره ادامه میدم بدون اینکه دستم رو بلند کنم. خب وقتی که کاملا از انتهای بافت فاصله گرفتم میتونم تکنیک دستم رو تغییر بدم و بافتم رو حالا با هر تکنیکی که دوست دارم ادامه بدم. خب حالا یه مقداری که بافتید و خیالتون راحت شد که باز نمیشه میرید سراغ لاین بعدی. اینجا یادتون باشه برای اینکه این بافت احیانا باز نشه میتونید انتهاش رو گیره بزنید. این مو الیافه ممکنه باز نشه اما موهای طبیعی ممکنه اینجا ولش کنید باز بشه. پس یه گیره حتما میزنید و بعد میرید سراغ لاین بعدی. ببینید دوباره لاین بعدی رو من سعی میکنم به همون میزان، حالا یه کوچولو پهن‌ترم اگر شد ایرادی نداره. ببینید و میخوام ردیف بعدی رو نزدیک این یکی ردیف بزنم، یعنی فاصله زیادی بین این دوتا ردیف نندازم. خب روی این 2 ردیف اول دخترها خیلی با دقت کار کنید چون خیلی مهمه که خوب به هم چسبیده باشه، چون گفتم از نظر کاور برای ما خیلی اهمیت داره. بعدش دیگه هیچ اشکالی نداره اگر یه مقدار هم حجم موهاتون بیشتر شد، مشکلی نداره چون حجم که بیشتر شه به طبع فاصله هم بیشتر میشه، اما ایرادی نداره. ببینید من دارم از اون تکنیکی که بهتون گفتم استفاده میکنم. خیلی من توضیحی برای این تکنیک نمیدم. توضیحات و نکاتش توی ویدیوی زیرساز دندون مشی دخترها. حتما اون ویدیو رو ببینید اگر با این تکنیک هنوز راحت نیستین و نمیتونید اجراش کنید. بهترین تکنیک برای بافت‌های زیرسازه و من همیشه به هنرجوها میگم برای زیرسازها از این تکنیک استفاده کنن. لایه ها رو توی گره های اول کاملا ظریف و به کف سر چسبیده برمی‌دارید. ببینید بعد از اینکه بافتم تموم شد چند تا گره میزنم تا کامل از اون قسمت فاصله بگیرم. به همین ترتیب من تا پایین سر انجام میدم و هر چقدرم که میام پایین تر این پهنای لایه ها میتونه یه مقدار بیشتر بشه. احتیاجی ندارم که دیگه مثلا این لایه پایین سر رو من بیام با این ظرافت و این باریکی بزنم، اما کاملا به کف سر چسبیده میزنم و فوق‌العاده محکم میزنم بافتمو. خب ببینید دختر من رسیدم به جاهایی که دیگه داره حجم دسته هم پهن میشه. میخواستم چند تا نکته مهمو بهتون الان بگم. ببینید شما یه نکته رو باید در نظر بگیرید. توی بافت‌هایی که ماندگاری بالا دارن و مشتری میخواد چند ماه روی سرش نگه داره باید اون آزار و اذیت رو از مشتری دور کنیم. این خیلی مهمه. حالا چیزی که خیلی مشتری ها رو اذیت میکنه اینه که بافتشون میره پشت گوششون. وقتی میخوام بخوابن اذیت میشن. حالا به این نگاه نکنید این سرمایه‌کن گوشش کوچولوئه، اما مشتری ها اینقدر نیست گوشاشون و معمولا این موها میره زیر پشت گوشاشون، زیر لاله گوش و اذیت کننده میشه. برای اینکه این اتفاق نیفته شما بهتره این قسمت رو بیاید از یک سمت، یعنی از پایین مو اضافه کنید که این بافتتون رو خط تقسیم بالایی بیفته، از گوش فاصله بگیره. الان ببینید من میخوام این رو
فقط از یک سمت مو اضافه کنم. شما ببینید من چجوری این کار رو انجام میدم. نگاه کنید. برای اینکه بافتتون بلند نشه زمانی که دارید از یک سمت مو اضافه میکنید، بهترین حالتش این هستش که دستتون رو به این شکل بگیرید. ببینید دخترها، میام این موهام رو 3 قسمت میکنم. به این شکل گره اول از بالا میزنم. گره دوم یک خط کامل میام از این سمت مو برمیدارم. دوباره گره همون ور میزنم، موی اضافه نمیکنم. از این سمت با ناخونم جدا میکنم چون خیلی خط افتادن توی این بافت برای من اهمیت نداره. دوباره میبینید من فقط دارم از سمت پایین مو اضافه میکنم و سعی میکنم بافتم رو یک مقدار به سمت بالا نزدیک کنم. حالا وقتی من اینجا انگشت اشارم توی هر گره روی بافت قرار میگیره، جلوی اون کشیده شدن موها رو من میگیرم که بافتم بخواد بلند بشه. ببینید باز هم میگم این تکنیک خیلی مهمه، خیلی توی زیرساز کمک کننده است. اگر این تکنیک رو بلد نیستید یا ندیدینش، حتما ویدیوش رو ببینید، تکرار تمرین کنید که بلد باشید. دختر همونطوری که میبینید این زیرساز رو من از قسمت جلوی سر تموم کردم. هر طرف 8 تا لاین، یعنی در کل جلوی سر رو من 16 تا لاین انجام دادم که شما گفتم میتونید بین 12 تا 16 تا لاین انجام بدید که من چون دیگه موهای سرمایه کردم خیلی پر بود، همون 16 تا رو در آوردم. نکته بعدی، چیزی که خیلی تو زیرسازها اهمیت داره، من یه بار بهتون بگم، ظریف زدن و ریز زدن گره‌های جلوی سر برای اینکه بافتتون به سمت عقب کشیده نشه خیلی اهمیت داره و باید کامل به این نکته دقت کنید. روی تمیزی خطوط ببینید منم خیلی زمان نذاشتم و فقط خطامو همینجوری جدا کردم. بافت‌های بالای سر همونطوری که مشخصه، ببینید دخترها کاملا توی ویدیو هم مشخصه که این بافت‌های جلوی سر رو من اومدم یک مقدار به هم چسبیده تر و ریزتر زدم تقسیماتم رو نسبت به موهای کنار سر که دلیلش رو بهتون توضیح دادم و علتش رو میدونید. اما میریم سراغ پشت سر. پشت سر رو من بهتون گفتم میتونید 3 تا کار انجام بدید. یا باز بذارید زیر سازتون رو، یعنی بافت بزنید تا انتهاش باز باشه، یا اینکه قلاب بزنید بیارید بالا جمع کنید، و یا از روشی که من میخوام بهتون آموزش بدم استفاده کنید که بدون قلاب زدن و با تک شاخه قلاب با اینها رو جمع میکنید. خب روش باز رو که الان من انجام بدم به طور کامل شما میبینید و روش جمع کردن خودم رو هم که بهتون توضیح میدم. اون تک شاخه آخرم که قراره قلاب بخوره رو به همون روش قلاب زدن رو روی اون تک شاخه بهتون آموزش میدم که قلاب زدن رو هم ببینید. اما باز پیشنهاد من اینه که از همون روش بدون قلابی که بهتون آموزش میدم استفاده کنید. خب بعد از اینکه پشت سر جلوی سر رو زدم، میام بافتام رو از جلو جدا میکنم، کنار میذارم، این سمت رو من یه گیره میزنم و این سمت رو هم کامل. یادتون باشه اصلا نباید موهای مشتری باز بمونه ها، یعنی تار به تار موهای مشتری رو باید حواستون باشه که بافته بشه و به هیچ وجه این موهاش باز نمونه. ببینید همه رو برمیگردونم پایین که بتونم توی این بافت‌ها جمع بکنم. ببینید برای پشت سر شما اولین کاری که میکنید اون فرق وسطی که باز کرده بودید رو امتداد میدید میارید تا پشت سر که بتونید موهای پشت سر رو 2 قسمتش بکنید. یعنی من میشمارم 2 4 6 و 8. اینجا اون فرق وسط منه. خب همین فرق وسط رو تا پشت سر من ادامه میدم. صاف دستمو میذارم، موهای مشتری 2 قسمت میشه. ببینید دیگه پشت سر رو باید خودتون چک بکنید که این موها 2 تا تقسیم برابر شده باشه که همونطوری که میبینید من سرمان کردم یکم. ببینید مال من با یه حرکت برابر شد چون دیگه من عادت کردم و راحت سری جداش میکنم. خب من با یک سمت سر فعلا کاری ندارم، میام سراغ این سمت سر. حالا زمانی که ما به پشت سر میرسیم کاری که خیلی هاتون انجام میدید اینه که میایید این موها رو لاین لاین میبافید تا پشت سر. اینجا چه مشکلی پیش میاد؟ اینجا چون ما فضای پشت سر کم داریم، ببینید شما باید کل 8 تا باف رو روی این قسمت جا بدین که قطعا نمیشه. حالا ما میایم چی کار میکنیم؟ نکته‌ای که اینجا خیلی مهمه اینه که شما الان باید بیاید هر کدوم از این 2 تا بافت رو، هر 2 تای این بافت ها رو تبدیل به یک بافت کنید و بیارید پایین. و حالا چیکار کنیم که این پشت فضا کم نیاریم؟ الان بهتون میگم. شما میاید 4 تا بافت رو در نظر میگیرید از بالا
یک خط صاف جدا می‌کنید. یعنی این 8 تا تقسیم ما، 8 تا بافتی که ما از بالا داریم، از 4مین بافت یه خط جدا می‌کنیم میایم پایین. خب و دقت هم بکنید این نکته رو بگم که این تقسیم ممکنه از وسط نباشه، چون اینجا ما پهن‌تر مو برداشتیم، اینجا باریک‌تر. پس قطعاً این تقسیم از وسط نیست. به پایینم که میرسم از وسط تقسیم نمیشه این موها. حالا فعلا من به این موها کاری ندارم، میپیچم میذارمش کنار، میام سراغ این سمت. دوباره من میام 2 تا دارم، 2 تا 2 تا، دوباره از وسط این 2 تا یه خط جدا میکنم میام پایین که اینجا دیگه تقریبا مساوی میشه. ببینید یک خط جدا میکنم تا پایین به این شکل و میارم عقب و گیره میزنم. ببینید حالا من این 2 تا مو رو باید یکی بکنم و با این دسته ببافم و تا انتها بیارمش پایین. 2 تا دسته رو تقریبا تا اواخر بافتم باید باز کنم. به هیچ وجه اینجا از کش 40 گیس استفاده نمی کنید و با همین تکنیک 2 به 1 که دارم بهتون آموزش میدم بافتتون رو انجام میدید. خب من به حالت قفل دست باید این 3 تا مو رو تو دستم نگه دارم. پس میام این مو به این شکل. ببینید دخترها دقیقاً همون قفل دستیه که میخواستم بافتم رو ادامه بدم. ببینید یک بار دیگه نگاه کنید. این مو رو با 3 تا انگشتم میگیرم، این مو با انگشت اشاره و شستم و این مو اومده روی شستم. خوب دسته هاتون رو بکشید که کاملاً بافت محکم باشه و باز نشه. میام سراغ این یکی موها. ببینید باز میکنم تا کجا؟ تا آخرین گره بافتم. حالا برای اینکه شل نشه این مویی که داره میاد اینور رو سریع با اشاره شستم میگیرم. خب این مویی که تو این دستم روه، دقت کنید این مویی که اینجا روه با این مویی که این سمت یکی میشه، یه مو اینجا آزاد دارم که باید بره اونور، فعلا بهش کاری ندارم. پس این 2 تا رو با 3 تا انگشتم میگیرم، انگشت اشاره روی بافت، این مو میاد زیر، این مویی که اینجا آزاد بوده هم همراهش میاد زیر. حالا یک دسته مو من از کف سر سریع به بافتم اضافه میکنم. یک مقدار موهام رو میکشم دسته هام رو تا هر 2 تا بافتم محکم به کف سر بچسبه و اگر احیانا موقع جابجایی ها شل شده دوباره بچسبه به کف سر و یک دسته هم از طرف مقابل. دوباره انگشت اشاره روی بافت و به همین راحتی شما تو یک فضای خیلی خوب و زیاد میتونید بافت زیرسازتون رو تو پشت سر راحت بزنید به طوری که کاملا هم مشتری راحت باشه و شما هم راحت بتونید اون بافت رو انجام بدید. به این تکنیکی که من موها رو یکی کردم دقت کنید، اصلاً برجستگی بدی یا اذیت کننده‌ای شما نخواهید داشت. دسته های آخر رو میکشم تا بافتم کامل بچسب به کف سر و دستم رو روی گردن مشتری نگه میدارم، فاصله نمیدم، دقیقاً مثل بافت اتوبانی. تک خوب بافتم به کف سر چسبیده بشه و بافتم رو ادامه میدم. حالا خیلی از همکارای ما میان این قسمت بافت رو متاسفانه با کش میبندن که باز هم من تأکید میکنم اصلاً کش بستن توی این بافت های زیرساز رو من تایید نمی کنم و اگر هنرجوی من باشید به هیچ وجه میگم که از کش استفاده نکنید. خب حالا من فعلا این رو با گیره نگه میدارم. طرف بعدی رو 2 به 1 رو اجرا کنیم که شما دوباره ببینید. سعی میکنم 2 تا مو رو تا اون قسمت لب بافت باز کنم. حالا این یکی رو یه مقدار کمتر ولی اون یکی رو دیگه بیشتر باز میکنم که کامل دیگه دستم میخوام بگیرم. خب باز میکنم تا گره آخر و با همون تکنیک قفل دست موها رو تو دستم باید نگه دارم. باز میشه موها و به همین شکلی که میبینید با همون تکنیک قفل دست موها رو مچ میکنم توی دستم نگه میدارم. الان من این مو رو اینجا کامل راحت به حالت قفل دست تو دستم نگه داشتم. میام این سمت. ببینید آخرین گرهی که
بهش اینجا مو اضافه کردم و دیگه الان باید محکم بگیرمش رو میارم رو دستم. با این انگشت اشاره و شستم یکی میکنم. دسته‌ای که روه میاد با این دسته که روه اشاره روی بافت، این میره زیر. یک دسته من از اون سمت آزاد داشتم که اینو هم میگیرم. حالا اینجا برای اینکه بافت من شل نشه، اول این 2 تا دسته رو خوب میکشم. ببینید قشنگ بافتم بچسبه به کف سر. یه لایه مو اضافه میکنم از کف سر به بافتم و جابجایی انجام میدم. دستمو جابجا میکنم. دوباره این 2 تا گره رو خوب میکشم. یک لایه مو از کف سر اضافه میکنم. یادتون باشه توی زیرسازتون باید تار به تار موهای مشتری جمع بشه. هیچ مویی نباید باز بمونه. چون زمانی که شما نصب انجام بدید کاملا اون خودش رو لای موهای آفرو نشون میده. حالا ببینید دخترا، قبل از اینکه من بافتو ادامه بدم یه نکته مهم بهتون بگم. اگر شما بخواید موهاتون رو باز بذارید، این مرحله میشه آخرین مرحله‌تون که شما باید از روش‌های فیکس بدون کش استفاده کنید. لینکش رو اینجا براتون میذارم. اگر هم تا آخر ویدیو همراه هم باشید، انتهای این ویدیو من آخرین شاخه رو فیکس بدون کش میزنم. اما اگر بخواید قلاب بزنید، باز باید شما فیکس بدون کش رو انجام بدین. اما اگر بخواید از روشی که من انجام میدم، یعنی بدون قلاب استفاده کنید، به این صورته که شما زمانی که ردیف دوم رو دارید میبافید، این ردیف اول رو میارید بالا داخل بافتتون. ببینید به بافتتون اضافه میکنید. خیلی نمیکشیدش که اینجا حالت کشیدگی برای مشتری ایجاد نشه. یک مقدار این مو رو آزاد میذارید. خب و بافتتون رو ادامه میدید. یادتون باشه زمانی که شما به یک دسته از موهاتون این حجم زیاد از موها رو اضافه میکنید، دیگه وقتی دارید بافت کف سری میزنید نباید به اون دسته از کف سر مو اضافه کنید، چون دیگه خیلی کپل و پرحجم میشه. ببینید الان من از این سمت یک لایه مو اضافه میکنم. موهامو برمیدارم. اینجا اضافه میکنم. و میام این سمت. این سمت ببینید چون این دسته پره الان اومده این سمت، دیگه مو از کف سر بهش اضافه نمیکنم و میام طرف مقابل. پس متوجه شدید دخترها، به اون ردیف، به اون حالا شاخه‌ای که شما مو اضافه کردید که الان این شاخه است، نباید دیگه مو از کف سر اضافه کنید. تا کجا؟ تا جایی که این 3 تا دسته با هم برابر شه. زمانی که حجمش تقریبا با هم برابر شد، دیگه هیچ اشکالی نداره و شما میتونید مو اضافه کنید به هر 3 تا دستتون. ببینید کاملا دستم رو کف سر میچسبونم که این بافت از کف سر فاصله نگیره و خوب بچسبه به کف سر مشتری. و اینم لاین آخرم گفتم بهتون، توی هم بافت هلندی گفتم هم بافت اتوبانی، لایه آخر خیلی مهمه. خوب دستتون رو میکشید. ببینید کشش دسته ها، اون 2 تا لاین آخری که اضافه شده رو خوب میکشید که هیچ فاصله ای نیفته. در بافتتون رو میزنید. دوباره ببینید به این شکل. حالا این دسته رو دیگه من فیکسش نمی کنم. همینجوری چند تا گره فقط بهش میزنم که باز نشه. با گیره نگه میدارمش و میرم سراغ 2 تا ردیف بعدی. این میشه طریقه زیرساز جمع کردن. و همونطوری که میبینید دخترها، این موها چون من شل به نوعی آوردم بالا، به خاطر اینکه به اینجا فشار نیاد احساس میکنید بیرون زده است. ولی به راحتی وقتی مشتری بخواد بخوابه و یا استراحت بکنه، این موها میبینید رفته وسط این بافت ها و اصلا برای مشتری اذیت کننده نیست. حالا اگر قدش بهتون اجازه داد میتونید بیارید بالاتر، حتی اینجاها رو هم با این موها میتونید پر کنید. دیگه من قد موهای مشتریم یا قد سرمانکرم همین قد کفایت میکرد که تا همینجا میتونستم بیارم بالا. انقدرم نوک مو رو اضافه نکنید که این شلشه و زود بخواد در بیاد. ببینید کاملا باید محکم باشه. حالا من این سمت سر رو هم دخترها میرم زیرسازش رو انجام میدم، جمع میکنم، میام تا اون لاین آخر رو بهتون بگم باید چی کار کنید و چجوری جمعش بکنید. الان من این سمت رو هم زیرسازم رو 3 ردیف، یعنی 3 تا 2 تا بافتم و این آخرین 2 تای منه. حالا اینجا من چه نکته‌ای داره که میخوام بهتون بگم. یکی مویی که از این سمت طبق روال باید به بافتم اضافه بشه و یکی هم مویی که توی آخرین لاین از طرف مقابل داشتم. باید هر دوی این موها رو داخل بافت اضافه بکنم که در آخر من یک لاین مو برام مونده باشه که بخوام اون یک لاین رو فیکس بدون کش بزنم و قلاب زنی کنم. پس ما تک شاخه مو قلاب میزنیم. همین
شاخه آخر رو. خب حالا من میام این یکی رو الان میخوام اضافه کنم. میارمش بالا تو بافتم. دقت کنید خیلی نکشید که از زیر به موهای مشتری فشار وارد بشه. چند تا گره که اومدم پایین تر موهای این سمت رو باید اضافه کنم. یادتون باشه به همون دسته‌ای که موهای اون سمت رو اضافه کردید دوباره نیاید موهای این سمت رو هم اضافه کنید. به 2 تا شاخه متفاوت یا به 2 تا دسته متفاوت بعد اضافه کنید. خب اضافه که کردم دوباره بافتم و انجام میدم. چون من دسته هم دیگه خیلی کم حجمه دخترها، خیلی تغییری توی حجم دسته هم ایجاد نمیشه وقتی موها رو اضافه میکنم. ولی اگر دیدید که خیلی تغییر داره ایجاد میشه حتما به اون دسته ها مو اضافه نکنید تا 3 تا دستتون برابر باشه. این کار کمکتون میکنه که بافتتون تمیزتر بشه و خودتون راحت تر اون بافت رو انجام بدید. حالا ما اینجا میخوایم از تکنیک فیکس بدون کش استفاده کنیم. یعنی چی؟ یعنی به هیچ وجه شما اینجا نباید از کش استفاده کنید چون کش احتمال پاره شدن و باز شدنش هست و اگر همینجا از کش استفاده کنید دیگه نمیتونید این موهایی که کش زدید رو از لابلای بافتتون رد کنید و قلاب زنی انجام بدین. خب پس من میام از فیکس بدون کش استفاده میکنم. اینجا یه نکته داره. وقتی میخواید از فیکس بدون کش استفاده کنید باید سعی کنید این 3 تا دستتون یه حجم برابر داشته باشه. چون اگر یکیش کوتاه باشه زود تموم شه ممکنه فیکستون شل شه. الان ببینید این 2 تا دسته رو میام یه چند تا تار از موهای بلند این دسته میدم به این دسته‌ای که موهاش کوتاه‌تره. ببینید یه مقدار کم جابجایی میکنم که حجم 3 تا دستم تقریبا با هم یکیشه، حجم و قد. اینجا بذارید من نکته رو بهتون بگم. باید از این موهای الیاف استفاده کنید. موهای الیافتون نباید قد خیلی بلندی داشته باشه. یعنی من یه قد موهای الیافم رو میام 3 قسمتش میکنم با همین قد کوتاه که دارید میبینید. میخوام اینا رو به بافتم اضافه کنم به نوک موهام تا فیکس بدون کش بزنم. این موهای اضافتون میتونه هم رنگ موهای مشتری باشه و هم رنگ موهای آفرو، خیلی فرقی نمیکنه. حالا من اینا رو 3 دسته کم حجم ازش برمیدارم. فقط برای فیکس به این موها احتیاج دارید. لازم نیست خیلی پر حجم باشه یا خیلی بلند باشه. ببینید 3 تا دسته کم حجم من اینجا گذاشتم و میخوام به بافتم اضافه کنم. میام بافتم رو که یه مقدار زدم. خب میخوام یه دونه مو اضافه کنم. میام چی کار میکنم؟ ببینید این مو رو میذارم وسط بافتم. یکی به دسته سمت چپی و یکیش میره به دسته سمت راستی. دوباره بافتم رو یه گره میزنم. خب دوباره دسته دوم رو اینجوری میذارم وسط بافتم. یکیش به دسته سمت چپ اضافه میشه و یکیش به دسته سمت راست. دوباره یه پیچ که خورد. دوباره یکی دیگه اضافه میکنم. یکی به دسته سمت چپ و یکی هم به دسته سمت راست اضافه میشه. یه پیچ میدم، بافتمو میدم. ادامه میدم. حالا من به هر 3 تا دستم به طور مساوی مو اضافه کردم. حالا این بافتو تا جایی ادامه میدید که کاملا موهای مشتری تموم بشه و شما فقط موهای الیاف داشته باشید. و زمانی که به اون نقطه رسیدین دیگه میتونید از روش‌های فیکس بدون کش مثل فیکس هایی که بهتون آموزش دادم که ویدیوش رو اینجا براتون میذارم، تو دیسکریپشنم میذارم، استفاده کنید. حالا بریم که با هم این تار رو هم ما لابلای این موها قلاب بزنیم که دیگه کارمون کاملا فیکس بشه و دیگه باز نشه. اما قلاب زدن چجوریه؟ ببینید برای قلاب زدن من میام از قلاب آفرو استفاده میکنم و نگاه میکنم که اول میخوام از کجا موهام رو رد بکنم. ببینید من تصمیم دارم که بیارمش بالا. اول جاشو مشخص میکنید و بعد میگید که خب من میخوام اینجا کارم رو فیکس بکنم. اول میام قلاب رو از این سمت میبرم داخل مو. لازم نیست موهای مشتری رو اینجوری بکشید از نوک نوک بذارید تو قلاب. یکم میارید پایین تر که پایین موهاشون آزاد باشه و
از زیر بافت ردش میکنید. قشنگ یک مقدار بکشید که محکم شه، اما نه در این حدی که از زیر کشیده بشه. یک مقدار آزادی رو حتما برای موهاشون در نظر بگیرید. خب دوباره من میخوام برش گردونم، میام از 2 تا گره بالاتر. ببینید موها رو از نوکش میذارم تو قلاب، لازم نیست از اون لبه بذارید و میکشم بیرون. ببینید دوباره حالا میتونید همین کار رو اونجا انجام بدید، میتونید بیاریدش توی بافت رو به رو. من قلابو میارم از جایی که راحت رد بشه، موها رو میندازم داخلش، در قلابو میبندم و میکشم بیرون و این کار رو دوباره انقدر انجام میدم تا این مو فیکس بشه و دیگه باز نشه. اما این نکته رو یادتون باشه که روی شاخه های قلاب زدتون دخترها نصب انجام ندید. دلیلش چیه؟ دلیلش این هستش که با رشد ریشه موهای مشتری احتمال اینکه این شاخه ها باز بشه و شل بشه خیلی خیلی زیاده. ببینید من چندین بار قشنگ این موها رو ردش کردم و دیگه کاملا موهام لابلای بافتم فیکس شده. و اینم آخرین تارهای مو که آوردمش این زیر. الان خوبه، محکمه، اما این احتمال وجود داره که با رشد ریشه موهای مشتری این قلابا شل بشه و از لابلای موهای مشتری در بیاد. پس پیشنهاد من این هستش که روی این تک شاخه قلاب به هیچ وجه نصب انجام ندید و نصباتون رو روی این موهای کف سری و این موهایی که خودمون تو بافت اضافه کردیم انجام بدید. و این هم میشه نتیجه یه زیرساز عالی و اصولی که درست و منطقی زده شده. هیچ نوع آسیبی به موهای مشتری وارد نکردیم. هیچ دوخت غیر عادی هم روی سر مشتری انجام ندادیم. به وسیله قلاب هم هیچ اذیتی به مشتری نداریم و به همین راحتی کل سر رو زیرساز زدیم. بذارید جلوی سر رو هم بهتون نشون بدم. و اینم از قسمت جلوی سرش که همونطوری که میبینید کاملا مرتب این زیرسازها زده شده. و اینم از قسمت پشت سر. یادتون باشه این نکته رو هم مجدد تکرار میکنم، خیلی موها رو نکشید به سمت بالا که فشار از زیر سر به موهای مشتری نیاد. خب امیدوارم که این ویدیو رو هم دوست داشته باشین. خیلی خوشحالم که تا انتهای این ویدیو همراه هم بودید. امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه. یادتون نره حتما گروه تلگراممون رو داشته باشید. اونجا کلی با بچه‌ها در تعامل هستیم. اگر هر سوالی از این زیرساز دارید برای من کامنت بذارید، دونه بدونه کامنت هاتون رو جواب میدم. و اینکه مرسی از اینکه تا انتهای این ویدیو همراه هم بودین. مرسی از نگاه زیباتون.